سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. مطالعه روی موشها نشان داده است که خوردن گردو به عنوان بخشی از یک رژیم غذایی متعادل ممکنه اندازه و رشد تومورهای پروستات رو کاهش بده، هم بیماران سرطان پروستات و هم آنهایی که بیماری قلبی دارند. سطح پروتئینی به نام آندوتولین A در بدن افزایش می‌یابد. این به نوبه خود باعث افزایش التهاب رگ‌های خونی می‌شود. تیمی تحقیقاتی و مجهز به موشهایی که به سرطان پروستات مبتلا شده بودند گردو دادند. به موشها روزانه 14 آجیل پوست گرفته به مدت 2 ماه داده شد. نتایج نشان داد که تومورها در موشهایی که با گردو تغذیه شده بودند تقریباً 50% کوچکتر و 30% کندتر از گروه کنترل شده رشد کردند. دانشمندان همچنین دریافتند موشهایی که از گردو تغذیه می‌کردند مقادیر کمتری فاکتور رشد شبه انسولین داشتند و نشان داده شد که در مقادیر زیاد فاکتور رشد خطر ابتلا به سرطان پروستات رو افزایش میده. سالانه حدود 10,000 مرد بر اثر این بیماری در بریتانیا جان خودشون رو از دست میدن. گذشته موارد سرطان پروستات به دلیل افزایش تست ها و تشخیص 3 برابر شده است. پس از تشخیص 77% از مردان بیش از 5 سال زنده می‌ماندند. گردو حاوی ویتامین ای، آنتی اکسیدان ها و سایر مواد سالم مانند اسیدهای چرب امگا 3 که به طور معمول در غذاهای مانند ماهی سالمون یافت می‌شود. این تحقیق که در یک کنفرانس ارائه شد هنوز مورد بررسی قرار نگرفته است، اما بینشی در مورد راه‌های مختلف ارائه می شود که رژیم غذایی مردان می تواند به جلوگیری از این بیماری کمک کند. دانشمندان در کالیفرنیا برای اولین بار گزارش دادند که گردو که قبلا به عنوان منبع غنی اسیدهای چرب امگا 3 که با بیماری قلبی مبارزه می کند شناخته شده است. اندازه و سرعت رشد سرطان پروستات رو در حیوانات آزمایش شده کاهش داد. آنها یافته‌های خود را در 239 جلسه انجمن شیمی آمریکا تشریح کردند. پال دیویس، دکترای سرپرست این مطالعه که این آزمایش‌ها رو بر عهده داشت، در این مورد گفت گردو باید بخشی از یک رژیم غذایی سالم برای پروستات باشه. او با دانشگاه کالیفرنیای دیویس همکاری می‌کند و در ادامه میگوید در کنار گردو باید از یک رژیم غذایی متعادل که شامل مقدار زیادی میوه و سبزیجات باشد هم پیروی کرد. گردو میتواند با کاهش سطح اندوتولین، ماده‌ای که التهاب رگ‌های خونی را افزایش میدهد، به مبارزه با بیماری قلبی کمک کند. این اثر علاوه بر کاهش سطح کلسترول بد در خون باعث کاهش چربی هم میشود. دانشمندان با آگاهی از اینکه افراد مبتلا به سرطان پروستات سطح آندوتولین بالایی دارند تصمیم گرفتند آزمایش کنند که آیا خوردن گردو واقعا میتواند برای سرطان پروستات مفید باشد یا خیر. در این زمینه دانشمندان به موشهای آزمایشگاهی که به طور ژنتیکی برای ابتلا به سرطان پروستات برنامه‌ریزی شده بودند معادل حدود 2.5 اونس گردو در روز معادل 14 آجیل پوست کنده به مدت 2 ماه تغذیه شدند. گروه کنترل شده از موشها رژیم غذایی مشابهی را به جز روغن سویا دریافت کردند. موشهایی که با گردو تغذیه شده بودند سرطان پروستات داشتند که حدود 50% کوچکتر از موشهای کنترل شده بود. این سرطانها نیز 30% کندتر شده بود. دانشمندان گزارش کردند که موشهای تغذیه شده با گردو سطوح پایینتری از فاکتور رشد شبیه انسولین داشتند. سطوح بالای پروتئین ممکنه در وهله اول خطر ابتلا به سرطان پروستات رو افزایش بده. محققان تلاشند برای درک آنچه که در گردو انجام می شود از فناوری تراشه ژنی برای بررسی تغییرات در سطوح ژن در خود تومور و همچنین کبد موشها استفاده کنند. آنها دریافتند که گردو همچنین اثر مفیدی بر تومور، کبد و همینطور بر روی ژن‌هایی دارد که نشان داده شده است در کنترل رشد تومور نقش اساسی داشتند. همینطور غذاهای فراوانی وجود داره که در اون از گردو استفاده شده.
غذاهایی که با گردو تهیه میشوند مانند فسنجان تهیه شده با گوشت کبک بهترین روش برای دریافت فواید گردو می باشد. گوشت کبک به علت خاصیت گرمی آن برخلاف گوشت گاو و مرغ که طبع سردی دارند بدن بالاترین مقدار کلسیم را دریافت میکنه. همینطور به علت خواص و طبع گرم گردو و گوشت کبک مانع از رشد غده پروستات می شود. همینطور گوشت کبک که مشکل کلسترول دارند مفید است، چون تقریبا در گوشت کبک چربی وجود ندارد. بهترین مقدار مجاز مصرف گردو در روز 1 اونس گردو می باشد که می تواند خطر ابتلا به بیماری های قلبی رو کاهش بده. 1 اونس گردو تقریبا 1 مشت یا 1/4 فنجان یا 6 عدد گردو می باشد. بهترین زمان مصرف گردو صبح زود با معده خالی می باشد تا شخص بتونه بهترین فواید رو برای بدن خود به دست بیاره. افرادی که به آجیل حساسیت دارند نباید گردو بخورند. اگه فرد پس از خوردن گردو دچار حساسیت پوستی یا کهیر یا مشکل در تنفس شود باید مصرف گردو رو قطع کنند. آجیل گردو میتونه باعث نرم شدن مدفوع، نفخ و همچنین افزایش وزن شود، مگر اینکه سایر چربی ها از رژیم غذایی حذف شوند. گردوی خام بسیار است اما ممکنه حاوی باکتری های مضر باشد. با این حال حتی در صورت مصرف بعیده که باعث بیماری شود. از طرف دیگر گردوی شکسته شده و مغز شده حاوی آنتی اکسیدان ها و ویتامین های کمتری می باشد و این به علت اکسیده شدن مغز گردو در هوای آزاد می باشد. در صورت امکان از گردوی تازه و پوست نشده استفاده کنید تا تأثیر خواص مفید آن رو در سلامتی بدن تجربه کنید. اگرچه گردو را می توان به صورت خشک هم مصرف کرد، اما بهترین راه برای خوردن آن خیس کردن یک شبه آن است. کافی است فقط 3 تا 6 تکه گردو رو یک شب در 1 فنجان آب خیس کنید و اول صبح میل کنید. خیساندن گردو به کاهش سطح کلسترول بدن کمک شایانی میکنه. حتی نوشیدن 1 لیوان آب گردو هر روز با معده خالی به کاهش وزن کمک شایانی میکنه. با محتوای غنی آن به عنوان میان وعده در برنامه‌های رژیم غذایی نیز توصیه میشود. برای مقابله با تصلب شرائین مفید است و همینطور ویتامین‌هایی مانند اسید فولیک، منیزیم و روغن‌های گیاهی امگا از تصلب شرائین جلوگیری می‌کنند. دوستان از شما تشکر می‌کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً از ویدیوهای کانال دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم همیشه شاد و سلامت باشید.